سلام دوستان عزیزم، امیدوارم مثل همیشه حالتون خوب باشه. تو این ویدیو به یه مرکز خرید مدرن و خاص توی شمال تهران اومدم و میخوام بهتون معرفی کنم. اینجا آوا سنتره که سال 1396 افتتاح شده. آوا سنتر تو محله اقدسیه تهران قرار داره که جز محله های معروف و خوب تهرانه. این مرکز خرید 16 طبقه داره که 6 طبقه اون تجاری و 10 طبقه پارکینگ طبقاتیه و حدود 400 خودرو ظرفیت داره. مثل همیشه تا آخر ویدیو با من همراه باشید و لطفاً برای حمایت از من ویدیو رو لایک کنید. یکی از قسمت‌های جذاب آوا سنتر فودکورتشه که تو طبقه -2 قرار داره. این گل فروشی جذاب هم انواع گلای شاخه‌ای و دسته‌گلای آماده داره که جذابیت این طبقه رو بیشتر میکنه. تو این طبقه غذاهای مختلفی رو میتونید سفارش بدید، از ساندویچ و پیتزا گرفته تا سوشی و آب میوه و سالاد. در کنار اینا سوپرمارکت هم تو این طبقه قرار داره. آوا سنتر خدمات خوبی هم ارائه میده، مثل کارواش، خشکشویی، کفاشی، آرایشگاه، سالن ماساژ و پت شاپ که همگی تو طبقه -5 قرار دارن. رستورانای معروفی هم مثل چیز فکتوری، داریان و یا 40 ستون تو طبقه 9 و 10 قرار دارن که انواع غذاهای سنتی، ایتالیایی و ایرانی رو ارائه میدن.
توی آوا سنتر فروشگاه‌های طلا و جواهرات معروفی فعالیت دارن که انواع جواهرات قدیمی یا مدرن رو عرضه میکنن. در کنارش فروشگاه‌های پوشاک، فرش، لوازم آرایشی، عطر و لوازم الکترونیکی هم فعالیت دارن که طرفدارای خاص خودشو داره. دوستای عزیزم، امیدوارم از تماشای ویدیو و توضیحات لذت برده باشید. لطفاً با لایک ویدیو از من حمایت کنید و اگه هنوز عضو کانال نشدید دکمه سابسکرایب رو لمس کنید تا روزهای بعدی به جاهای بیشتری سفر کنیم و قدم بزنیم. ویدیوهای زیادی توی پیج هست که میتونه شما رو با اماکن تفریحی ایران آشنا کنه.